درود و وقت بخیر به راهبرد با من حسینا قریشی خوش آمدید. حذف سیاسی قومیت ها، کوچ اجباری مردمان بومی شمال، کشتار صحرایی و زبان ستیزی و باور برخی ها روایت این روزهای افغانستان زیر حاکمیت طالبان شده است. مارشال دوستم هم به اقوام گفت که اگر نجنبند طالبان فرهنگ و زبانشان را نابود خواهند کرد. اما چند پرسش: تصویر قومی حاکمیت طالبان چگونه است؟ سهم اقوام از جمله ترکتباران در قدرت به چه صورت است؟ و در نهایت آیا نابودی فرهنگ و زبان قومیت ها زیر حاکمیت طالبان یک تهدید واقعی است؟ برای بحث روی این موضوعات آقای نظام الدین قیصاری، فرمانده محلی پیشین در فاریاب، و آقای فهیم کودامنی، روزنامه‌نگار را با خود داریم. میهمانان عزیز خوش آمدید. آقای قیصاری، از آخرین گپ‌های سیاسی شروع کنیم. آقای دوستم گفتند که اگر جهان حمایت کند در ظرف 2 هفته حکومت طالبان سقوط می‌ده. خب به نظر شما یا این ممکن است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بنده شما، خود دوستا، همکارا، تعالی صاحب سلام برسانه. شما خودتان شاهد هستین که 40 سال 35 سال میشه جنگ است افغانستان. همه بدبختی، همه چیه نما و شما دوستون بگم یا شما نما خود رهبر فکر میکنن، خدا بزرگ فکر میکنن کاش که اینا 20 سال پیش کجا بود، 30 سال پیش کجا بود، 10 سال پیش کجا بود، 2 سال پیش کجا بود. 2 سال پیش هم 49 کشور ناتو مستقر بود در افغانستان، تانک و تیاره و توپ همه چیز داشته. اونا چی شد؟ کجا رفت اونا؟ این هم خود اینم دوست مارشال شد. مارشالی معنای چی است که یک کشور اعلام میکنه میره کشور مردم؟ آیا مارشالی که گرفته مارشالی سمبولو بود یا مارشالی حقیقی بود؟ مارشالی حقیقی بود چرا افغانستان یالا کد رفت ترکیه و ازبکستان نمیرفت دیگه؟ یک آدم یک کشور مارشال داشته باشه میره افغانستان خود اعلام میکنه، منطقه خود اعلام میکنه. اینا دیگه هیچ کار خود نمیتونه، همیش عوام پرویسته، مردم فریب میده، ملت فریب میده. اینا دروغ میگه همیش. اینا 20 سال پیش دروغ گفته، 30 سال پیش دروغ گفته، حالا هم دروغ میگه اینا. تشکر. آقای کودامنی، شما حرفای آقای قیصاری را شنیدین. اونا گفتن که حرفایی که مارشال دوستم زدن صرف همیش عوام فریبی بوده و در این 20 سال گذشته که حکومت را در دست داشتن چیز نکردن. نظر شما در این مورد چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما عرض میکنم، خانم قریشی و آقای قیصاری و تمام دوستایی که در هر گوشه دنیا میبینن من و شما را. خانم قریشی، جدا از اینکه ما در مورد اتهام وارد کردن و بهانه کردن علیه همدیگر بیرون شویم، فعلا کشور ما توسط یک گروه تروریستی اشغال شده. هر کسی که، هر گروهی که، هر جماعتی که به خاطر کسب استقلال مبارزه میکنه قابل تقدیر است. اگر بانوای عزیز ما در کابل با اعتراض مدنیشان در مقابل متجاوزین و تروریست ها مظاهره میکنن، ما تمجیدشان میکنیم، تقدیرشان میکنیم. اگر کسی با یک مقاله خود میاد نقد میکنه وضعیت جدید، اگر کسی با یک بیانیه خود میآید علیه این تجاوز استاد میشه، ما این تمجید و تقدیر میکنیم. مارشال دوستم هم یکی از شخصیت های از این وطن از تاثیر بسزای داره، به خصوص در بین مردم ترک تبار افغانستان. من اتفاقا صحبت های او روزشان که دیدم احساس کردم که یک نظامیه که وقتی وطنش اشغال میشه و او آواره میشه چقدر برش سخت است همین آوارگی، و هی منتظر عزیز که یک فرصت پیدا شود تا ای که دوباره بره به خاطر آزادی مردمش، به خاطر استقلال کشورش دوباره مبارزه بکنه.
تشکر. آقای قیصری به شما برمیگردیم. خب بر ما بگوین شما حالا در کجا زندگی میکنین، چی مسئولیت دارین و آیا از زندگیتون راضی هستین؟ ما خودتان شاهد هستین 3 ماه پیش وارد کابل شدم. در کابل هستیم. همینجا زندگی ما خوب است. پیش مردم خود هستم. مردم هر روز 20 نفر 30 نفر 40 نفر 100 نفر ملاقات دارم. مردم شمال شرق میبینم، دیدار دارم. ما اینجا میبینیم بعضی هم یک اشغال که شده بود 20 سال پیش 21 سال پیش اشغال شده بود. 49 کشور ناتو و آمریکایی و انگلیسی اینجا اشغال شده بود. اینجا مردم سری عمومی کرده بود. هر کشور آمد اینجا منطقه را گرفت به زور آمریکایی ها، به زور انگلیسی ها. خودم دوستم، خودم آقای کرده، خودم چند تا قماندان های جهادی بود. اشغال که امور میگه ما فکر میکنیم حال اشغال نیست. حالا کشور افغانستان کشور خود ما شما مستقل است، استقلال است گرفته. ما که نبینیم اشغال اینجا کسی. ما که 3 ماه میشه در کابل هستم. در کابل در جلسات میرم، در شهر میگردم، در ولسوالی ها میرم، هر جای پیش دوستا قوم میرم. یک نفر بیگانه رو ندیدیم، یک نفر خارجی ندیدیم، یا قیصر رفتین شما؟ باشه. ما کسی ندیدیم اینجا. شما تا حالا قیصر رفتین؟ قیصر انشالله میرم. بعضی کارا داشتیم، کارای ما اندک کم مانه. چطور تا حالا بازداشتگاه خود نرفتین؟ میرم انشالله بخیر. شاید وقت نزدیک قیصر میرم، پاریا میرم، شمال میرم. اینجا کار دارم، بعد کار دارم، کارم خلاص شده بخیر میرم حرکت میکنم، میرم طرف پاریا، مزار، قیصر. درست. آقای دوستم گفتن که افغانستان حالا مستقل نیست، در اشغال پاکستان قرار داره. در این مورد شما چی میگین؟ ما که پیشتر ما شما گفتم ما کدام پاکستان رو ندیدم، کدام شعبات، کدام رئیسات، کدام وزیر، کدام قماندان، کدام فرمانده، کدام ولی که یک پاکستان رو ندیدم. اگر اونا خود پیش خود جوان میکنن که راه جداست، اینا دروغ میگه. باور کنن کاش که اینا 10 سال پیش تا اتفاق میشه در افغانستان جوان میکرد. افغانستان در یک کشور با ساده کشور صلح پیش میبرد. اینا همیشه 4 تا بزرگان جمع میشه، یا صفحات اجتماعی یا ترکیه کجا جلسه برگزار میکنه، همیشه اینا عوام پرمیست، مردم پرمیست. 40 سال شده پرمیست. حالا میخواد پرمیست مردم. حالا مردم هوشیار شده، حالا مردم درک کرده. آقای مردم قیصری، که اینا کاملا دروغ میگن. آقای قیصری، شما خود حتی در یک برنامه تلویزیونی گفته بودین که همین طالبان اسلحه و پول تمام چیزا را از پاکستان به دست میارن ولی حالا میگین که این طور نیست. چطور این همه تغییرات در گفتار؟ ما پاکستان ما چند سال پیش گفتم که اینا پاکستانی است. ما دوام با شما دوستان بعضیا تحریک میدن، میگه اینا کاملا پاکستانی است، اصلا این افغانی است. ما که اینجا آمد یک پاکستان ندیدیم که اینا همه بچه افغان است، از قندهار است، از فاریاب است، از جلالاباد است، از کندوز، از فاریاب، از پنجشیر است، از تخار است. همه بچه افغانستان است، بچه مردم است. تشکر. آقای کودامنی، از شما میخوایم بپرسم که آقای قیصری به اشاره کردن، گفتن در افغانستان هستن و همه چیز خیلی نرمال هم است. شما در این مورد چی میگین؟ اصلا رهبران سیاسی و باشندگان شمار ولایات همیشه از ستم قومی و کوچ اجباری میگن. آیا چنین موارد در افغانستان به نظر شما جریان دارن؟ خانم قریشی، شما حتما به عنوان یک جوان تاریخ خواندین، آگاهی دارین ایره که هیچگاه تسلیمی ها نمی آین، اونا نمیگن که ما در یک وضعیت نادرست هستیم. خب آقای قیصری بیچاره را من حق میتم، چون اینا شاید به هر دلیلی که بود رفتن اینا دوباره تسلیم شدن، ولی من امیدوار هستم به مجرده که دوباره سنگر مقاومت گرم شود، همین مصاحبه من و شما یادگار بمانه که قیصری دوباره به ما می پیونده، به مردم خود می پیونده و مردم امرای مردم یک جای میشن و دوباره در مقابل این گروه تروریستی شاید صلاح بگیرن. چون من باور دارم که هنوز هم وجدان آقای قیصری بیدار است و او میفهمه همین که اجازه نمیتنش به قیصر بره به زادگاهش. خب این درد میکشه، اما ای که گفته نمیتونه. خانم قریشی، شما باید حالت یک آدمی را که تمام اختیارش سلب شده و
فقط زنده ماندن خود ترجیح داده و رفته تسلیم شده. این معذوریت هایشان را شما هم درک کنین. تشکر. خب در مورد وضعیت کنونی شما نگفتین که حالا در افغانستان آیا واقعا کوچ‌های اجباری وجود داره؟ ستم‌های قومی که برخی از مردم و سیاستمداران از اون مینالن. خانم قریشی، قراره که ما معلومات داریم بیشتر از 25,000 جنگجوی مسلح ملیشیایی مناطق قبایل نشین پاکستانی همراه گروه طالبان یک جای در افغانستان هستند. خانواده های از اونا را در مناطق مختلف شمال شرق، شمال غرب جابجا کرده روان هستند. مردم بومی منطقه را کوچ میتن، کوچ اجباری میتن. خب همین ما و شما در رسانه های متعدد میبینیم ویدیوها را، فقط گپ شنیدگی نیست بلکه میبینیم عملا که مردم را کوچ اجباری میتن. این کار ازی به نظر من جزئی که آدم وجدان خود زیر پای بکنه، جزئی که آدم تمام ارزش های انسانی را نادیده بگیره، کدام گپ دیگه نمیتونه داشته باشه. طالب کوشش میکنه به بهانه های مختلف بین مردم شریف کشور ما تفرقه ایجاد کنه، منافقت بکنه و سربازگیری کنن. طالب ها همو از ابزارهای کهنه که استفاده میکنن، متاسفانه یکیش مسائل قومی است. کوشش میکنه که با ترویج مسائل اختلافات قومی در پشت یک قوم پنهان شود، تفنگش روی شانه یک قوم بگذاره و قوم دیگری را نشانه قرار بده. از این افزار کهنه و منحوس متاسفانه اینا استفاده میکنن. ولی باور من است که مردم افغانستان هوشیار هستند، بیدار هستند. چهره طالب ها را و تمام کسایی که تسلیم شدن به اینا و گروه های تروریستی دیگه که زیر چتر طالب ها زندگی میکنن، اینا را چهرهایشان شناختن و مردم در مقابل این گروه مثل که بانوان گرامی ما در یک سال یک ماه به شکل مستمر و دوامدار در کابل و بعض شهرها اعتراضشان را داشتن. من باور دارم که مردم کشور ما هم به زودی در سر تا سر افغانستان در مقابل تروریست ها قیام خواهند کرد. سپاس. آقای قیصری، شما حرفای آقای کدامنی را شنیدین؟ اگر در این مورد هم میخواین چیزی بگوین. اینا گفتن که طالبان به یک گونه اقوام دیگر را نشانه قرار میده. شما در این مورد چی گفتنی دارین و آیا به نظر شما امروز ترک تباران در قدرت درست صحیح هستند در افغانستان؟ ترک تبارا شکر الحمدلله همه چیز جور است، همه چیز خوب است. حالا اینا که میگه که پیشتر گفتم که منافقت 4 تا منافقت جمع میشه، 4 تا منافق جمع میشه در صفحه اجتماعی، صفحه یا خانه ترکیه و یا خانه دبی یا خانه اروپا یا جمع میشه. 4 تا دروغ در مردم میگن. مردم حال کاملا درک کرده، همه چیز درک کرده. اونا 4 تا که جمع میشه، اونا پیش مردم هم منافقاست، اونا هم اما جنایتکاراست، اینا هم خیانتکاراست که مردم 40 سال میشه، 30 سال میشه، یکیش نیست. هر کدام میشه ما نامشه بگیرم خوب نیست. همه اینا خیانتکار، این جنایتکار است. ما که وضعیت فعلا افغانستان در کابل میبینم، وضعیت الحمدلله از سابق در خوب است، ان شاء الله هیچ مشکل نیست. اینا میخواد که باز هم 4 تا منافق بیا که گرده مردم سوار شود، مردم باجگیری کنه، مردم بیا پس از تاجرها و تاجرای ملی هر کدامش تک تک حق بگیره. اینا میخواد که هر ولسوالی یک ولسوالی 440 دانه جنگال و دگروال تولید کنه. نه، حالی ودعا تیر شده، اونا حالی خلاص شد. انشالله اینجا هر کس که آمده، این افغانستان میتونه آمده. افغانستان کشورش است، خاکش است، وطنش است، مردمش است. حالا ما آمدیم در کشور پیش مردم، کشور رو بسته خدای آقا نرفتیم ترکیه، نرفتیم اروپا تصمیم شده باشیم در کشور ما آمدیم که ما پیش مردم خدا آمدیم. اینجا الحمدلله همه قوم، همه قوم، همه زبان اینجا هسته. کسی را نکشته، کسی را سرش تعذیب نکنه. اگر تعذیب میکرد که ما اینجا هستیم، زندگی خوب پیش مردم، پیش ملت، عزت خوب، حیثیت خوب، همش داره میشه. گفتم پیشتر اینجا پیش ما هر قوم ازبک میاد، خودم ازبک هستم، پدرم ازبک است، مادرم ازبک است، همه چیم ازبک است. ما از ازبک چی کسی ما را کشتم نمیتونه، کسی نمیکشم.
با ما کار آقای قیصری شما میگین که وضعیت کاملا خوب است و بر ترک تباران هم در افغانستان همه چیز خیلی خوب است، هنوز بهتر است نسبت به گذشته. اما چی فکر میکنین امروز کوچ اجباری در تخار وجود نداره؟ گزارش ها نشان میتیرم ان شاء الله او کپا کن کسی از قوم ازبک، از قوم پشتون، از قوم تاجیک یک چی میخیزه کار میکنه همه مجرم نمیشه. یک ازبک میخیزه دو نفر میکشه، یک منطقه را میره کش میته، او کاملا ازبکا مجرم نمیشه. یک پشتون طالبان که حکومت را در دست خود دارن چرا جلوی چیزا را نمیگیرن؟ میگیره ان شاء الله، جلوش میگیره، 100% میگیره. نگیره ما مردم اینجا زنده هستم اینجا قطع مردم هستم. اگر نکنه میرم پیشش باید این کار نکنه، این کار نمیشه ان شاء الله. خود کسی که میخواد یک نفر قوم پاشون باشه یک کار میکنه، تمام حکومت تمام پاشون مجرم نمیشه، اینجا مجرم باشه. تشکر. آقای کودامنی شما چی فکر میکنین؟ طالبان میگویند که حکومتشان همه شمول هستند و از اقوام دیگر هم در حکومتشان حضور دارند. در این مورد نظر شما چیست؟ خانم قریشی، بحث همه شمول بودن در حکومت طالبان به نظر من یک موضوع بی مورد است که اگر ما دنبال کنیم. اگر طالب ها از هر قوم دیگه هم افراد را بیارن در وزارتخانه ها نصب کنن، به این معنا نیست که حکومتشان برای ما قابل قبول شود. اینا یک گروه تروریستی هستند، جنایتکار هستند. فرق نمیکنه که قومیت از اینا چی است. برای ما اینا پشتون باشن، تاجیک باشن، ازبک باشن، هزاره باشن، هر چیزی که باشن، اینا یک گروه تروریستی چند ملیتی هستند. در نظر شما است که همراه طالبان اصلا یک جا حکومت نباید کرد، بلکه اونا رو صرف باعث یک گروه تروریستی دید و با اونا مبارزه کرد، درست؟ خانم قریشی، اصلا اینا حق حکومت کردن را بالای مردم کشور ما ندارن. اینا گروه تروریستی چند ملیتی است، از کشورهای مختلف است. حتی ارباب بزرگشان شما دیدین که در مجمع عمومی سازمان ملل متحد از اینا شکایت کرد، گفت که از کشورهای مختلف افراد تروریستش همراه از اینا یک جای است. از کشورهای آسیای میانه، کشورهای مثل چچن، پاکستان، کشورهای عربی، اینا یک گروه داخلی ما نیستن که ما همراهشان بالاخره به تفاهم برسیم یا بیاییم در مورد حکومت همه شمول با همدیگر گفتگو کنیم. اینا یک گروه تروریستی هستند. یک تعداد افراد تروریستای بین المللی، جمع جنایتکارا و افراد دوسیه‌دار داخلی همراهشان یک جای شدن. شما ببینید، البته با احترام به مهمانتان، من خانم قریشی دلیلی که حاضرم شدم به خاطر از اینکه ما آزادی بیان رعایت کرده باشیم. اگر نه همین مهمان محترمتان را شما بپرسین که اینا که جنرال شدن، اینا چقدر درس خواندن، در کدام اکادمی نظامی درس خواندن، گذشتهشون چی بوده، آیا در کدام مبارزه آزادی خواهانه مردم افغانستان سهیم بودن، برخوردشان با مردم مناطقشان چطور بوده و ایران چی میکرده که یادم رفته بوده، در ایران چرا بندی شد، اونجا جعلکاری اسناد که میکرد، حتی دفتر UNHCR اعلامیه که دادن. شما سر تا سر زندگی کسایی که به طالبان تسلیم شدن یا یک افراد طالبان هستند ببینید، دوسیه های متعدد جرم جنایی و چیزهای مختلف دیگه دارن. حتی شما ببینید یک تعداد از افراد جمهوریت مثل این آقا که رفتن تسلیم شدن، آقای فاروق وردک و کسای دیگه، کل از اینا بیچاره ها افراد دوسیه دار بودن که در بین مردم سربلند و آزاده کشور ما روی نداشتن. همشان رفتن یک گروه دوسیه دار و مجرم مثل خود را پیدا کردن، همراهشان یک جای هستند. ولی روی هم رفته بازم من امیدوار هستم که اینا به مردم برگردن، از مردم پوزش بخواین و در صف مردم استاد شوند علیه تروریستا، چون دوسیه های از اینا دوسیه های جرمی است، جرم جنایی است، نه جرم تروریستی. اینا را میتونه محاکم افغانستان در آینده برش رسیدگی کنه، مثل که در دوره جمهوریت اینا را گرفتار کردن، یک بار آوردنش، خب بعدن به خاطر مسائل سیاسی و موارد مختلف دیگه که بود آزاد شدن. اما دوسیه هایشان من باور دارم که در نهادهای عدلی و قضایی در یک حکومت مردمی پیگیری خواهد شد. تشکر. آقای قیصری، اگر شما خواستید در مورد حرفای آقای کودامنی میتونین صحبت بکنین. اینا شما را متهم به این ساختن که اسناد جعلی را شما پیش کردین و همچنان امروز در صف مردم استاد نیستین که باید شما این را انتخاب بکنین و در کنار مردم استاد شوین. اگر در این مورد بخواین صحبت بکنین. ما آقای کودمان را یک توصیه میکنم که اول یک گپ خوب دقیق بکنه، باز گپ بزنه.
این گفتم پیشتر 4 تا منافق جمع میشه یا شمول منافقاست این گپا را میزنه. ما ایران هیچ کار نکردم. ایران ما توطیه 4 تا منافق به شمول دوستم 7 و چند تا توطیه کرده بود. ما کدام کاری بد نکردم، کاری خوبی کردم. اونجا ما تقریبا 3,800,000 نفر ما اینا و اتباع خارجی ایران سلام را میشنوه. عمومی اتباع خارجی، رئیس اتباع خارجی تهران سلام را میشنوه. ما 3,800,000 نفر ما سرشماری 6 ماه کارت گرفته دادم. این فعالیت ما بود، کار ما بود. 40 سال میشه، 30 سال میشه همون ظالما منافقا خدا به رهبر خطاب میکنه، خدا به رهبر در مردم معرفی میکنه. چی کار کردم اینا؟ 40 سال میشه مردم مالش دزدیده، خونش خورده، مالش خورده، جانش خورده، خطاب کرده، دزدی کرده. کارش این همه است. کدامش ما بکنم دیگه؟ یک کدامش اینا در افغانستان کاری خوب نکرده. ما که جنایتکار می بودیم، اگر کدام چی بودیم، ما اینجا اینا آمدیم که اینا کشور اسلامی است، حکومت اسلامی است، قانون اسلامی است. خب بیا کسی که ما را قطع ما مشکل داشته باشه، ما کابل هستیم. ما نه ترکیه هستیم برو خلاف کنیم، نه اروپا هستیم، نه دیگه جا هستیم، نه ایران هستیم. ما کابل هستیم. جای ما معلوم است، خانه معلوم است، قرارگاه ما معلوم است، دفتر ما معلوم است که ما الان اینجا نشستیم. کسی که با مشکل داشته باشه چرا نمیاد پیش ما؟ اینجا که حالا محکمه، قانون، همه چیز حاکم است، همه چیز داره اینا. حکومت اشرف غنی، حکومت آقای کرزی وره مفلس نیست، مشت نیست، جنایتکار نیست، ظلمکار نیست. اینا کار همش قانون نیست. اینجا کسی پشتون نمیگه پشتون هستی، ازبک هستی، تاجیک هستی، ازبک هستی، عرب هستی، همه یک چیزی دیده میشه. اینا گفتن 4 تا منافقا جمع شده، 4 تا خیانتکارا جمع شده، 4 تا جلیکارا خودشون جلیکارا جمع شده. حال مردم پر بده، مردم باز چیکار؟ حال مردم هوشیار شده. شما آقای قیصری ختم است، جایتان ختم است، سخنتان ختم است. حال افغانستان مردم ما قطع مردم هستیم، قطع مردم میباشیم. شکر قوم عزت همه چیز داریم ما. آقای قیصری امروز امین حالا آقای کودامنی هم طالبان تروریست خطاب کرد و جبهه مقاومت هم امروز در مقابل طالبان می جنگن. خب شما چی فکر میکنین جبهه مقاومت در پنجشیر و اندراب و ولایات دیگر آیا اینا توانایی از این دارن که در مقابل طالبان بجنگن و حملات گسترده را در این آینده های نزدیک انجام بدن؟ جبهه مقاومت ما که ندیدم کار عزیز. جبهه مقاومت اگر ما سیمش کابل آمد ندیدم نه کدام قریه گرفته باشه، کدام ولسوالی گرفته باشه، کدام ولایت گرفته باشه، کدام ما نه جایش معلوم است، نه جگاهش معلوم است، نه سنگرش معلوم است، نه پوستش معلوم است. ما که بارکن طالب اصلا ندیدم اینا سنگرشان کجاست، جایشان کجاست، پوستشان کجاست، موضعشان کجاست. ما رو که ندیدم، خبرم نیستم. ولی ما تمام اینمو مردم اندراب، مردم پنجشیر همش ما تماس داریم. همش قطعا اینجا میاد خانه میاد، هم دفتر میاد. ما که 4 تا نفر جمع شده گفتم 4 تا منافق، 4 تا رزیل، اما تفاهم چی میگه که ما افغانستان دفاع میکنیم. افغانستان تو 2 سال کجا بودی؟ 3 سال کجا بودی؟ تمام قوات ناتو، تمام قوات غربی، تمام قوات آمریکایی پالیتون بود. شما چیکار حالا چیکار میکنی؟ هیچ کار نمیشه. اینا به یک راه داره که فقط بیا صلح کنه. ما شما افغان هستیم. اگر پشتون هستم افغان هستم، اگر تاجیک هستم افغان هستم، اگر ازبک هستم افغان هستم، اگر عرب هستم افغان هستم، اگر هزار هستم افغان هستم. تا صلح نشوه افغانستان، تا صلح نشوه افغانستان دیگه جنگ جور نمیاد، جنگ فایده نداره. 40 سال ما شما جنگیدیم، 40 سال ما شما چی کردم؟ همه بدبختی، همه رنج زردی، همه مشکلات. قیصری شما به این اشاره کردین که جبهه مقاومت وجود نداره، اما خب چرا طالبان 10,000 عسکر پس به پنجشیر فرستاد؟ یعنی جبهه مقاومت پس وجود داره؟ گفتم که ما پیشتر گفتم که 10,000 نفر که ما ندیدم که رای کرده باشه. شاید قطعه میره دیگه، قطعهشون هست یا میره اورا از طالبان یا اسلامی بپرسیم که چقدر نفر رای کرده. ما خبر نیستیم که چقدر رفته ما راستش نیستیم که چقدر نفر رفته نرفته. اورا از مراد اسلامی بپرسیم. ما که میشنویم، ما که راپور دارم، اطلاع دارم که تهران میگرده تفاوت، تهران میگرده درا، حتی تهران نه فلای جبهه مقاومت. هیچ رقم جبهه مقاومت. شما ویدیوهایی را دیدین که اسیران جبهه مقاومت به گونه تیرباران میشن، دستایشان بسته میباشه و تیرباران میشه. این ویدیو رو شما دیدین؟ ما ویدیو رو دیدیم. اگر اصلی باشه، اگر خدا نخواسته چی نباشه، اگر کس تسلیم شوه،
اگر طالب است، اگر غیر طالب است، اگر مقاومت اگر تصمیم شوه اصلا کسی بکشه، این کار خوب نیست. ما اینا چی میکنم؟ کار خوب نیست، کار بد است که تصمیم شوه کسی رو بکشه، این کار خیلی بد است. تشکر. پس مقاومتگران وجود دارن که اسیر شده بودن. آقای کودامنی شما در این مورد چی میگن؟ اینا میگن که اصلا مقاومت وجود نداره و امروز کسانی هم که مقاومت میکنن اینا در 20 سال گذشته چی میکردن و به گونی اونا را میگویند که اونا در اصل نمیخواین که صلح بکنن با طالبان. در اصل حقیقت چیز؟ آیا واقعا جبهه مقاومت کوشش به مذاکره نکرده تا حال؟ اگر کرده چرا طالبان حاضر به صلح نیستن؟ خانم قریشی در 20 سال گذشته اگر کار نشده، اگر کوتاهی بوده، هر چیز بوده، خب این آقا خودش جز از نیروهای مسلح محلی بودن، باید اینا جواب بدن که اینا وقت امکانات دریافت میکردن به نام قوت‌های مسلح محلی، اربکی از حکومت، از امنیت ملی پول دریافت میکردن، چی کردن؟ آیا به حکومت خیانت کردن و جنگ نکردن، یا ای که کدام گپ دیگه بوده؟ حتما طالبای محلی خود از اینا در فاریاب خبر دارن، آگاهی دارن که اینا درست جنگ کردن، طالبا را کشتن، نکشتن، با طالب ارتباط داشتن، با دولت اخلاص نداشتن. چه رقم خود از این خوبتر است که جواب بده که آیا وقتی که قماندان اربکی بود با دولت مخلص نبود یا با طالب ارتباط داشته؟ اما در بدخشان هم در دو سه روز مقاومت شروع شده، در خوست و فرنگ، اندراب و پنجشیر، در طول همین مدت که کشور ما اشغال شده توسط تروریستان مقاومت عملا وجود دارد. در نقاط دیگه کشور ما هم خبرهایی را که میشنویم مبارزین از اقوام مختلف دیگه در مقابل تروریست‌ها کم و بیش فعالیت دارند. درست است که اشغال کشور ما یا فروپاشی نظام جمهوریت یک حادثه یا یک واقعه غیر مترقبه بود که افراد خائن نظام قبلی حکومت را تحویل دادن به گروه تروریستی طالبان. اما این ملت تاریخ داره، این وطن تاریخ داره، آبرو دارن، عزت دارن. آهسته آهسته دوباره مردم روی پایشان استاد شده روان هستند در مقابل تروریست ها و استادگی بانوان مبارز در 1 سال 1 ماه در شهر کابل اعتراض مدنیش خودش مبین این گفته ما هست که مردم ما ناراض هستند از بسته بودن مکاتب برای دخترها گرفته تا بیکاری، تا تبعیض، تا استبدادی که وجود دارد. و ما چاره جز استادگی مردم در مقابل تروریست‌ها و آمدن یک حکومت مبتنی بر خواست و اراده مردم در چیز دیگه نمی بینم. مسئله صلح را که اینا مطرح کردن من نمیفهمم که خود از اینا رفتن به عنوان یک آدرس مستقل سیاسی حزبی با طالب ها صلح کردن، گفتگو کردن و آل ائتلاف کردن، یا ای که تسلیم شدن به پروسه صلح. امیدوار هستم که هم این وضاحت داده شود که آیا اینا به عنوان یک آدرس مستقل سیاسی هستند یا یک فرد تسلیم شده به تحریک طالب ها. اگر اینا به تحریک طالب ها تسلیم شدن و خود شریک میدانند در تمام کارهای طالب ها، خب در آینده هر حکومت ملی و مردمی که میآید شاید اینا هم به عنوان همدوسیه افراد القاعده و طالب ها مورد بازپرس قرار بگیرند. ولی اگر یک آدرس سیاسی مستقل هستند، پس میپرسیم دیدگاه از اینا در مورد مکاتب دخترها چی است؟ چرا مکتب دخترها بسته مانده در افغانستان تا به حال؟ چرا مثلا بالای اقوام ترک تبار ظلم از در شمال شرق و شمال غرب؟ چرا افغانستان به عنوان یک کشور منزوی مانده در صحنه سیاسی بین المللی؟ چرا ایمن از ظواهری در کابل توسط امریکایی ها هدف قرار داده میشه؟ چرا یک تعداد زیادی از تروریست های چند ملیتی به خصوص از ازبکستان و اینا در پایگاه های نظامی طالب ها مستقر هستند؟ تشکر. آقای قیصری، شما حرفای آقای کودامنی را شنیدین. اینا چند پرسش را خواستن از شما بپرسن. اینا گفتن که چرا آیا شما امروز به تحریک طالبان تسلیم شدین یا یک آدرس سیاسی مستقل هستین؟ در این مورد بگوین و امروز چرا خاموش هستین از اینکه در مقابل اقوام ترک تبار امروز ظلم صورت میگیره؟ ما خاموش نیستیم. ما حقیقت هر جا باشه میگم، حقیقت هر جا باشه میگم.
از ما مردمی است، از ما ملی است. ما یک نماینده یک قوم هستم، نماینده قوم آمدم کابل. ما شکر ما قوم زیاد دارم. تو تورا میفهمم که در افغانستان خیلی قوم زیاد است. اینجا ما فقط تاجیکا ما دوستی دارم، رفیقی دارم، اکثرش پیش ماست. قوم هزاره اکثرش پیش میاد. ما اینجا آمدم که فقط خواست ملت آمدم، خواست مردم آمدم. ما حالا اینجا آمدم که بیام که اینجا بشینم، قرار اینجا خانه بشینم، میام اینجا کار میکنم. هر قوم حق داره که بیا افغانستان خاکش است، وطنش است، مردمش است. بیا که حالا که 4 تا به نام رهبر، به نام آن میخزه به خاطر فامیلی، با خاطر شخصی خانهش، به خاطر منافع شخصیش کار میکنه. ما نه، ما منافع شخصی ما نیست، منافع فامیل ما نیست، منافع جیب ما نیست، منافع خود ما نیست. از ما همه منافع قوم ماست، مردم ماست. اینجا آمدیم، ما مستقل یک نماینده قوم شده آمدیم اینجا. ما کدام عالی نآمدیم اینجا. قیصری، شما چگونه نماینده مردم هستین؟ آیا هنوز هم اقوام ترکتبار شما را نماینده خود قبول دارن؟ شما حتی دیگر عضویت حزب جنبش هم ندارین، شما حذف شدین از حزب جنبش. حزب جنبش از پدر کسی نمانده. کدام یک سند شرعی داشته باشه. جنبش از مردم افغانستان، از مردم ازبک است. هر کس حق کار میکنه. هیچ کسی بیرون بدون نمیتونه. دوستم از پدرش نمانده. دوستم یک آدم خیانتکار. اصلا دوستم ازبک نیست. اصلا دوستم از افغانستان نیست. دوستم یک قزاق است. از قزاقستان آمده. دوستم یک جنایتکار است. دوستم یک خیانتکار است. دوستم یک قاتل است. دوستم از افغانستان نیست. از افغانستان نیست. ازبک نیست. پس شما میگین که شما هنوز هم عضو حزب جنبش هستین با وجودی که اونا تصمیم گرفتن که شما دیگر نیستید. خب او که پیش خودش تصمیم میگیره، اینا مردم تصمیم میگیره، ملت تصمیم میگیره، نه که دوستم تصمیم میگیره. دوستم چیکاره است؟ دوستم هیچ کاره نیست. تصمیم میگیره. تشکر. آقای کدامنی، مردم تصمیم میگیره. تشکر. آقای کدامنی، در این مورد شما چی میگین؟ آیا واقعا وقتی که اعضای یک حزب تصمیم میگیرن که یک کس را از حزب خارج کنن، آیا هنوز هم این شخص میتونه مربوط به این حزب باشه؟ و در این مورد چی میگین که آیا واقعا اقوام ترکتبار هنوز هم آقای قیصری در نمایندگی خود فکر میکنن؟ خانم قریشی، چند گپ همینجا برشان به عنوان یک چالش من مطرح میکنم. اگر اینا واقعا خودشان را یکی از بزرگای حزب جنبش میدانند، پس یک دفتر با لوحه همونجا باز کنند در کابل و بگویند که اینی دفتر جنبش هست، لوحه در سرش نصب کنند، چند نفر را برای جلب و جذب بود به اصطلاح دعوت تنظیم میگن، بگماره که اینا بگیرن برای افراد حزب خودشان کارت عضویت بدن. اگر واقعا راست میگن، اگر نماینده قومای ترکتبار خود میدانن، پس در خیبه لوی جرگه یک مجلس کلان بگیرن، مثلا همه مردم اعتراف کنن که آقای قیصری نماینده ترکتبار است به شمول قومای ازبکی که با طالبا است. اگر اینو راست میگن، پس بگیرن مثل که در گذشته به امیر علی شیر نوایی و بزرگای دیگه فرهنگی و تاریخی ترکتبار سمینارها گرفته میشد، اینا یک سمینار بگیرن. اگر اینا راست میگن، پس امی از آدرس امی حزب که اینا ادعا دارن که میگن یکی از بزرگایش از به نام جنبش، پس یک نشریه را بندازن در کابل، یک هفته‌نامه، یک روزنامه یا یک ماهنامه چاپی که دوامدار چاپ شود که این نشریه مربوط جنبش ملی اسلامی افغانستان است. اگر اینا راست میگن، که من باور دارم اینا به طالب ها تسلیم شدن، گفتن که من هیچ گونه فعالیت سیاسی دیگه نمی کنم، نه ای که فقط اینا را از حزب جنبش اخراج کرده باشن، که ما امیدوار هستم در این قسمت باز نماینده های جنبش صحبت کنن. اما هر کسی که از هر حزب و گروهی که میرن به طالب ها تسلیم میشن، با گذشته سیاسی خود اینا قطع رابطه میکنن و اینا اعلان میکنن بر طالب ها با معذرت که ما از گذشته خود پشیمان هستیم، به اصطلاح توبه میکشن پیش طالب ها، میگن که ما گذشته اشتباه کرده بودیم و حالا به شما تسلیم شدیم. اگر میگن نه، پس در همین جا از اینا بپرسین که آیا جنگ یکی در مقابل طالبا در قیصار و مناطق مختلف فاریاب میکرد،
از او جنگ به او جنگا افتخار میکنه یا پشیمان است. اگر این تانست جرأت داشت که بگوید که من در او از او جنگا افتخار میکنم، خب ما میپذیریم که یکی از بزرگای ترک تبار است. در غیر از او این بیچاره را چرا خانم قریشی زحمت میتینی رفته تسلیم شده؟ در ایران همت کار کردن را نداشت، نمیتونست پول حلال، یک لقمه نان حلال برای خود پیدا کنه. حتی به مشکل حرامش هم کوشش کردن که اوراق جعلی را در بین مهاجرین توزیع کنن و چند روپیه از مهاجرین بگیرن که اونجا دولت ایران و دفتر ملل متحد دستشون گرفت، در حالی که شما به عنوان یک خبرنگار و یک جوان تحصیل کرده میدانین که رسیدگی به امور مهاجرین کار شعبه UNHCR سازمان ملل متحد است، نه کار هر کسی که خودش بره خودسرانه یک دفتر باز کنه. تشکر. آقای قیصری، حرفای آقای کودامنی بر شما اشاره کردن، گفتن که شما آیا واقعا از اینکه در مقابل طالبان جنگیدین به او افتخار میکنین یا نه؟ و شما همچنان ادعا داشتین که طالب و داعش و القاعده یکی هستن. آیا هنوز هم این ادعا را دارین؟ آن زمان که حرفا را زدین آیا حرفایتون حقیقت داشت و به چی اساسی گفته بودین؟ گفتم پیشتر این 4 تا منافق است، 4 تا منافق است. این آدم منافق درجه 1 بوده، منافق درجه 1 بوده. این همه منافق است که افغانستان جور نمیشه، افغانستان در به در بود خواب گذاره. حالا افغانستان آرام است، عزت به جای است، حیثیت به جای است، همه چیز به جای است. این 4 تا منافق است، یک 4 تا داوگیرا است. این 4 تا اینا گپش ختم است. اینا دم ترکیه و اروپا هی گپ میزنن، تلویزیون گپ میزنن، خلاص دیگه هیچ کار یاد نداره، فقط گپ میزنن. اینا گپشون ختم است. اینا دیگه خلاص اگر یک را داره بیا مسئول با دعوت امارت اسلامی بیا در خانهشان افغانستان میشن، دیگه هیچ راه نداره. همون گردش میگردم ترکیه و اروپا دیوانه شده. اینا دیوانه شده، اصلا این دیوانه است. گپ خدا یاد نداره گپ بزنن، این دیوانه است. ما پیشتر گفتم توصیه میکنم در این گپا چی نکنه، باز میگه چی رقم چطور است. تو یک اول خود اصلاح کو، باز بیا مقابل ما گپ بزن. یک آدم چی میای گپ یالایی میزنی؟ چی بگم در اینجا رسانه صفحه اجتماعی خوب نیست، آدم چی میکنه؟ اینا 40 سال میشه، 20 سال میشه مردم کشتن، خوردن، کابل نصف کابل شما غصب کردن، نصف کابل شما در بدل کردن، باز میان گپ میزنن. شما گفتن ختم است، شما دیگه هیچ دیگه شما اصلا به نفوس افغانستان حساب نیست. شما اجر انگلیس، اجر ترکیه، اجر اروپا است. اینا آقای قیصری، سوال من این بود که شما ادعا داشتید که طالب و القاعده و داعش یکی هستند. حالا این حقیقت داره یا حرفایتون چقدر تا چه حدی حقیقت بود؟ ما میگیم اینا منافق است. تو یک آدم درست بیار قطعا گپ بزنه، ما قطعا گپ بزنه. یک آدم منافق، یک آدم اجنده غربی، اجنده اروپا، اجنده آمریکایی، اجنده انگلیس میاری. آقای قیصری شما سوال من متوجه نشدید. من حرفای آقای کودامنی مرفوع آقای کودامنی را نمیگفتم، مرفوع خودتان را میگفتم که یک زمان گفته بودیم. این حرف کودامنی است که میگم میزنه. تو اگر تو غیرت داری، اگر همت داری، اگر وجدان داری، بیا افغانستان گپ بزن. تو از اروپا گپ میزنی، از تاجیکستان گپ میزنی، از ترکیه گپ میزنی، اجنده بیگانه، اجنده خارجی، اجنده غربی ها. تشکر. تشکر. آقای کودامنی، شما خب حالا چی فکر میکنین این که دیدگاه سیاسی اشخاص به این قدر زودی تغییر میکنه؟ این نشان دهنده چیز و دلیل از این میتونه در چی باشه؟ خانم قریشی 42 سال جنگ متاسفانه باعث شد که یک تعداد زیاد مردم از جنگ به عنوان یک شغل، به عنوان یک پیشه استفاده کنند و از همین را نان میخوردن، نان پیدا میکردن، صاحب جایداد و مال شده بودند. این بیچاره ها نان حلال برشان پیدا کردن مشکل است که در بیرون از کشور کار کنن، یک لقمه نان حلال پیدا کنن. خب اینا آدمایی هستند که داعیه ندارن، فکر ندارن، فقط از یا به عنوان افراد کارگر جنگی یا مزدور استفاده میشن. مثل که دیروز برای اشرف غنی مزدور شده بودن، پریروز به کس دیگه مزدور شده بودن، امروز با تسلیم شدن به طالب ها به طالبات تسلیم شدن. من واقعا جگرم خون میشه وقتی میبینم که یک آدم موسفید و سالمند وطن ما این رقم بیچاره خودش
مزدور ساخته. واقعا ترک تبارای افغانستان قومای ازبک ما مردم با همت و با عزت هستند، مردم قهرمان هستند، تاریخ درخشان دارند. اما این بیچاره به خاطر یک لقمه نان که طالبا برش میدن. اجازه بدین حرفای مدیر خود هستی. ما اشرفانه مزدوری کردیم. آقای قیصری اجازه بدین حرفای آقای کدامانی تمام شد با شما صحبت بکنیم. خانم قریشی ببینین، ترک تبارا یا ازبک های ما با این تاریخ درخشانه که دارن، امروز این آدما نمیتونن نمایندگی کنن از طور یک قوم با عزت و پر افتخار. ما در افغانستان از سلطان محمود غزنوی گرفته تا خیلی بزرگای دیگه را داشتیم که ترک تبار بودن. تیمور، امیر تیمور یکی از بزرگای تاریخ منطقه ما بوده. ما با اونو بزرگای ترک تبار خود افتخار میکنیم. این بیچاره یک آدم است که به خاطر یک شکم نان و یک خانه و سرپناه رفته اونجا به دشمن مردم ما، به دشمن ملت ما، به دشمن تاریخ ما گردن خود خم کرده مزدوری میکنم. خب از این نباید ما گله کنیم، دل ما باید به این بسوزه که این بیچاره را از این غلامی نجات بده. من باور دارم که مردم شریف هم آزادی از این را میگیرن، هم تمام کسای دیگه که تسلیم شدن و این بیچاره بله این بیچاره باید یاد بگیره که در بحث ها وقتی که طرف مقابل گپ میزد این چوب باشه، در نوبت خود گپ بزنه. آلی بیچاره هم بیسواد است، هم تربیه نداره، هم کمر کار کردن نداره، نان حلال پیدا کنه. بحث شخصی نمی‌سازیم تو آدم روشن فکر گپ خود یاد ناری فقط میای تو اجنده میکنی، اجنده بیگانه میکنی. تو 40 سال 30 سال صاحب شما وزارت شدن، داخل وزارت دفاع، وزارت امنیت، شما چیکار کردن؟ همیشه کار کردن منافع شخصی آمریکا، منافع شخصی انگلیس. آقای قیصری اجنده کردی شما. حالا برگردیم تبا کردن. خب بشمال وقت نمیده کسی، وقت نداره شما. آقای قیصری از شما میخوایم بپرسم. آقای قیصری از شما میخوایم بپرسم که امروز اتحادیه اروپا، آمریکا و بریتانیا یک اعلامیه مشترک در اعلامیه مشترک گفتند که راه حل بحران افغانستان یک حکومت منتخب است. در غیر او جنگ در افغانستان به شدت به وقوع میپیوندد. یعنی نظر شما چی است؟ آیا شما موافق هستین که باید یک حکومت یعنی انتخابات برگزاری شود؟ سلامت باشی. ما صحبت را همیشه میکردم. یک آدم اوباش میگه خود روشن فکر میکنه، خود بساط فکر میکنه. ما سعید گفتم ما بی سواد، تو بساط چی گپایی میزنی؟ تو از کجا بی سواد هستی؟ تو از کجا گم میتونه گپایی چی میزنی؟ یک بحث شخصی شد میکنیم بگذاریم. یا قد کسی که آدم گپ بزنه یک آدم باشه، یک آدم از این موضوع بگذاریم. آقای قیصری از این موضوع بگذاریم، در مورد موضوع اصلی صحبت بکنیم. خب پرسش من این بود که راه حل بحران افغانستان شما در چی میبینین؟ اتحادیه اروپا و آمریکا و بریتانیا میگن که باید یک حکومت منتخب باشه، یعنی انتخابات باید برگزار شود. آیا شما هم نظر اونا هستین؟ خار عزیز، در آمریکا چی افغانستان رو جان میکنه؟ در انگلیس چی؟ در اروپا چی؟ افغانستان خودش مردم داره، خودش ملت داره، خودش حکومت داره، خودش حکومت اسلامی داره. این افغانستان حال مستقل است، اشغال نیست از انگلیسی و آمریکایی کاملا تمام است. هیچ حق نداره که با مربوط افغانستان با مربوط افغانستان ما شما انگلیس آمریکا گپ بزنه. هیچ حق نداره گپ بزنه. خب یعنی مشکل چی است اگر مردم سالاری در افغانستان باشه و انتخابات برگزار شه و مردم حکومت مردم سالاری میشه، مردم سالاری هم شده میشه، بخیر آرام همه چیز حل میشه ان شاء الله. آرام انتخابات هم میشه. این 4 تا منافق 4 تا خائن گم شده افغانستان، ان شاء الله افغانستان جور میشه. سه 20 سال اینجا اینا جنایت کرده بود، 20 سال اینجا جنایت کرده بود، 20 سال که شکست خورد، اینا پاشته شد. یا حال 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال کار میخواد، مردم بس کدام میخواد، مردم گپ زدن میخواد، مردم یکدم که نمیشه، یکدم شوا. این 20 سال نظام اجنبی‌ها، نظام انگلیسی‌ها سقوط کرد، ولی یکدم جور نمیشه. یک کشور پیشنهاد شما هم برگزاری انتخابات از برای طالبان. آرام همه چیز میشه ان شاء الله. آرام حکومت هم شامل میشه، آرام انتخابات هم میاد، آرام ان شاء الله همه چیز جور میشه.
درست. تشکر آقای کودامنی. چی فکر میکنین چگونگی انتقال قدرت در افغانستان هنوز روشن نیست و مقبولیت داخلی و مشروعیت جهانی هم وجود نداره، پس و ناامیدی هم در افغانستان خیلی حاکم شده، بالاخره چی میشه؟ خانم قریشی، من بیشتر از همه بر مردم ما باور دارم. مردم ما مردم آزاده هستند، مردم استقلال طلب هستند، مردم با عزت هستند. اونا این گروه تروریستی را به هیچ عنوان قبول ندارند. شما میبینین که این گروه به هیچ عنوان حاضر نیست که به خواست و اراده مردم تمکین بکنه. مسائل مثل انتخابات اینا به هیچ عنوان از این گروه شما امید نداشته باشین. اینا همون خطوط اساسی نظامشان را اعلان کردن بارها. اینا حاکمیتشان همون زعیمشان مادام العمر می باشه مطابق برداشت هایی که اینا دارن. در مقابل خواست و حقوق شهروندی به هیچ عنوان اینا تابع نیستن که به حقوق مردم احترام بگذارن. در مقابل این گروه خب موج اول از اعتراض بانوان عزیز کشور ما شروع شده. این اعتراضات گسترده میشه به شکل هم مدنیش و هم به شکل مقابله مسلحانه کنه در بعض از مناطق عملا وجود داره. ما باورم این است که این حکومت شاید تا 3 سال دوام نکنه و این بار به زودی گلمشان نه تنها در افغانستان بلکه در سطح کل منطقه جمع خواهد شد. قبلا لااقل اینا در کشورهای منطقه رفتن دوباره پنهان شده بودن، ولی این بار دیگه فکر نکنم در بیرون از مرزها هم برای خود اینا روی مانده باشن. اینا جای ندارن و این بار انشالله کل منطقه از شر تروریستان نجات پیدا میکنه. ممنون. خب بینندگان عزیز، برنامه در همینجا به پایان میرسد. تا دیدار بعد، خدا نگهدار.